ولی توهم نیست. اون خیالاتی که اولیا میتونن ما رو با اون خیالات اسیر میکنن و دام پهن میکنن، با اون خیالات شما رو میگیرن. حافظ دام پهن کرده، خیالات خوش ایجاد میکنه، سبزه و صحرا و زلف و معشوق و اینا، ناگهان دلتون جذب میکنه، آدم برمیداره میبره یه جای دیگه. رسید مژده که آمد بهار و سبز دمید، وظیفه گر برسد مصرفش گل است و نوید. اینا میگه بعد وسط اینا دلتون سید میکنه میبره. آن خیالاتی که دام اولیاست عکس مهرویان بستان خداست. آن خیالی را که شه در خواب دید در رخ مهمان همی آمد پدید. بعد رفت پیش اون مهمان غیب خویش رفت، شه به جای حاجبان در پیش رفت، سوی آن مهمان غیب خویش رفت. گفت معشوقم تو بودستی، نه آن. گفت اصلا خدا مقدمات هم که ما به تو برسیم. گفت معشوقم تو بودستی، نه آن. ای وای ما وقتمون گذشته دیگه، حالا چند بیت اینا رو بخونم. گفت معشوقم تو بودستی، نه آن. لیک کار از کار خیزد در جهان. این یکی چون تشنه وان دیگر چو آب، این یکی مخمور و آن دیگر شراب. گفت معشوقم تو بودستی، نه آن. لیک کار از کار خیزد در جهان. بعد اون آمد و خلاصه بردش، من کوتاه میکنم حکایت رو، بردش و گفتش که علاماتش اینه، نسخه‌های قبلی که نوشتن ایناست. گفت هر دارو که ایشان کردن آن امارت نیز ویران کردن. رنجش از سودا و اصلا علت بیماری رو نفهمیدن. رنجش از سودا و از صفرا نبود. الان فهمیدن که ما بسیاری از بیماری های یعنی عوارض قلبی که منجر به مرگ میشه و انفاکتوس محصول چربی و کلسترول اینا نیست، اونا اثر داره، ولی عامل مهمش این است که ما خوش نیستیم. در ایام این روزگار خوشی نداریم، دلمون تای دلمون خوش نیست، همش نگرانی و اضطراب و وسوسه و این رفت بالا اون رفت پایین، در نگرانی است. رنجش از سودا و از صفرا نبود، بوی هر هیزم پدید آید ز دود. دید از زاریش پولدار دل است، دست بر نبضش نهاد و یک به یک باز میپرسید از جور فلک. نفس خودشو بود، نفس خب کجا بودی قبل چیکار میگه، میخواد در بیاره از توش که عاشق کی بود و اینها. مولانا میگه اینجا شعر خیلی قشنگی داره که دلم نمیاد براتون نخونم. میگه که چون کسی را خار در پایش خلد، پای خود را بر سر زانو نهد. این چه نقاشی کرده از خار در آوردن. پای خود را بر سر زانو نهد و سر سوزن همی جوید لبش و نیابد میکند با لب ترش. خار در پا چون شد چنین دشواریاب، خار در دل چون بود وادش جواب. آدم پاشو که میبینه میتونه دستی بذاره، مشکل یه خار بخواد در بیاره، اون وقت خار دلش کارش بکنه. میگه اون حکیم خارچین استاد بود، دست میزد، کسان هستن که دست میزنه رو روح آدم، یا اینجا درد میکنه تو، این خار رو از اینجا میگیره میکشه بیرون. آن حکیم خارچین استاد بود، دست میزد جا به جا میآزمون. و خلاصه این فهمید که این عاشق یک زرگری، زرگر این دنیا، زیب و زیور دنیا رو تعبیر کرده مولانا به زرگر، برای اینکه زینتون لهون و لعبون و زینتون و تفاخر دنیا این. بعد خلاصه میگه دعواش چیه؟ دعواش محرومیت نیست، دعواش اینه که بریم کنیزه رو باید بریم بشیم و بعد خدا بشه بفهمه. خیال میکنن که حالا چه خبره. گفتن یک کسی افتو در یک تیمارستانی توضیح میدادن رئیس تیمارستان برای اون شخص که اومد بود بازدید بکنه. گفت اینجا دستگاه مختلف هستن، بعضیشون خیلی خطرناکن، بعضیاشون ملایم‌ترن، اونایی که ملایم‌ترن تو حیاط مثلا میتونن راه برن، بعضیشون میرن تو اتاق مثلا چند نفری، بعضیشون تو اتاق تک نفری، بعضی خطرناکن تو اتاق تک نفری هم زنجیر میکنن. بعد این همینطور گفت مثلا این آقا چیکار میکنه، میره میاد اینجا و هی گفت لیلی لیلا لیلا، از دم این درخت میرفتم اون درخت. خب ایشون یه معشوقی داشته به نام لیلی، نامزدی داشته اینا که بهش بی‌وفایی کرده، رفته زن یکی دیگه شده و ایشون دیوانه شده از این رفتش. بعد هم تو رفتن جلوتر و بعد هم تو اتاقای تک نفری و بعد دیدن توی اتاقی یه نفر به زنجیر کشیدن و هی این زنجیر رو بلند میکنه میزنه میگه لیلا لیلا. گفتن ایشون که ایشون شوهر همون لیلاست که رفته با ایشون ازدواج کرده. حالا این البته دوستان هم میدونن که من چه مقام و منزلت خاصی برای خانم ها، این یک رمز فقط از جهت این که
بدونن که اهل دنیا اینطورن. زن اگر اهل دنیا باشه، اگر اون گوهر الهیش فراموش نکنه، اون رحمت محضه و وجودش خیر محضه. ولی وقتی که اونو فراموش میکنه، اهل دنیا میشه، اون وقت همه این مشکلات نه مردم میتونه معالجه بکنه، خودش هم مبتلا به بیماری دیگه میشه. الان زنها رفتن حقوق مرد بودن گرفتن، حقوق زن بودن نگرفتن، گفتن بذار ما مثل شما مرد بشیم. اون وقت دنیا شده مسکولی. اینه که بایستی که زنها حق زن بودنشون بگیرن. زن بودنم یعنی من مظهر رحمت الهی هستم، من مظهر خلاقیت الهی هستم، مظهر اون رفای الهی هستم، مظهر اون ثبات، اون ابدیت، اون ایمان از زن به آدم میرسه. و اگر زن واقعا گوهر داشته باشه، مردها رو میتونه در دلشون نفوذ بکنه و سرایان بره قدرتش در وجود من. قرار اینو گفتن که آقا بیاری بهش بدید، کنیزک رو رفتن اونجا و اون زرگر رو گولش دادن، گفتن بیا واسه ما طلا درست کنه. اینا خلاصه اینو دادن به اینو مدت 6 ماه میراندن کام تا به صحت آمدن دختر تمام. گفتن خیلی مثلا عقده نشه برات، نبایستی که انسان محروم بشه، بایستی برخوردار بشه، منتها بعد ضمناً یک معرفتی هم بهش بدن، بگن آقا دنیا رو میخواد بفهم این دنیا، ولی ضمناً بازش کن. ببین که گفتش که باز کنن هدیه را که میبری، بازش که بکنه. اون وقت یه داروی دادن به اون زرگر خورد که داروی معرفته که به ما میدن، در واقع داروی معرفت از پیر طریقت بستان که آدمی را بتر از علت نادانی نیست. این داروی که بهش میدن یواش یواش نگاه کنیم چیزی به درد بخوری نبود اصلا. یعنی ما خوب نگاه کنیم به جاه، به مقام، به نمیدونم به همه لذتی که تو عالم هست، یه خود خوب نگاه بکنیم میبینیم که همون قناعت و سادگی آدم با زندگی، نمیخوام بگم تلاش نکنه کوشش نکنه، ولی اینطور نیست که آدم اگه هرچی بیشتر داشته باشه بهتر، مثلا لذتی بیشتری ببره. یه حدودی داره، بعد بیاره بقیه‌اش رو سطح اوله برتر بکنه. اینی که این نگاه کرد و سرد شد، اندک اندک در دل او سرد شد. عشق‌هایی کسته رنگی بود، عشق نبود عاقبت ننگی شود. عشق آن زنده گزین کو باقی است. میخواد بگه که این دنیا مال تو، ولی تو عاشق این نباش، این رنگ عوض میکنه. عشق آن زنده گزین کو باقی است و از جمال جان فزایت ساقی است. عشق آن بگزین که جمله انبیا یافتند از عشق او کار و کیا. اینجا بعضی اشکال کردن که چرا این اومده و این زرگر رو کشته. میکنن این داستان مثلا داستان تاریخیه. این زرگر دنیاست و این در واقع با داروی معرفت، این حکیم با داروی معرفت که حکیمن کنایه از انبیا و اولیا هستن، این رو با داروی معرفت نشونت میده که این نمد دنیا که سراب دقیقتا جسب از زمان ما. میگی نبرو جلوتر. این است که میبینیم که مولانا در اولین داستان و هم داستان ادامه پیدا میکنه، میاد داستان دوم، داستان بقال توتی، باز اونجا میگه که این صورت ها خوبه ولی باید معنی داشته باشه. و همینطور دنیا و آخرت در تمام مثنوی بغل هم دارن حرکت میکنن و شما رو لحظه به لحظه هم به این که مسئولیت دنیویتون رو ما مسئول در برابر بشریت، ما باید کار بکنیم در مقابل همینا که کامپیوتر و این سافتورها رو تعیین میکنن، ما هم بالاخره باید کاری بکنیم در دنیا. هر کسی مسئول این است که در عالم تن کار تن بکنه، در عالم علم کار علم بکنه، در عالم اخلاق کار اخلاق بکنه، در عالم دین وظیفه هرچقدر که دینش رو که خدمت به خلق مهمترینش هست و برآوردن حاجات خلق، چه بهتر که انسان قاضی الحاجات بشه، مظهر اون قاضی الحاجات بشه. هر کی ببیند بگه آقا این کار بر ما انجام بده و خوشش بیاد. دیدن آدم دوست داشتنی میشه. آدمی که حاجت‌های مردم رو برآورده میکنه، مردم تا میبیننش یاد این میفتن که این کار ازش میاد. حالا درست البته مردم نباید هر کسی به این چشم نگاه کنن، ولی این خوبه که آدم قاضی الحاجات بشه. به هر حال دنیا رو بذاریم بغل عقبا، یکی بکنیم، عقبا رو بذاریم مطلوب به ذات، شادی جوهری نه عرضی، و این دنیا مطلوب بالعرض، هر دوشون هم مطلوب محبوب تکنولوژی و عرفان. و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین.